اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سأل سائل بعذاب واقع. تقاضا کننده ای تقاضای عذابی وقوع یافتنی کرد. للکافرین لیس له دافع. این عذاب برای کافران است، هیچ دفع کننده ای ندارد. من الله ذی المعارج. از سوی الله صاحب مراتب و درجات است. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فرشتگان و روح به سوی او عروج می کنند در روزی که مقدارش 50,000 سال است. فاصبر صبرا جمیلا. پس تو ای پیامبر صبر جمیل پیشه کن. انهم یرونه بعیدا. بیگمان آنها آن روز را دور می‌بینند. و نراه قریبا. و ما آن را نزدیک می‌بینیم. یوم تکون السماء کالمهل. همان روزی که آسمان چون مس گداخته شود. و تکون الجبال کالعهن. و کوه‌ها مانند پشم رنگین متلاشی و پراکنده شود. ولا يسأل حمیم حمیما. و هیچ دوست صمیمی و خویشاوندی از حال دوست صمیمی و خویشاوند خود نپرسد. یبصرونهم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیه. در حالی که آنان به یکدیگر نشان داده میشوند گناهکار دوست دارد و آرزو کند خیشتن را از عذاب آن روز باز خرد به فرزندانش و صاحبته و اخیه. و زنش و برادرش و فصیلته التي تؤویه. و قبیله اش که همیشه او را جای و پناه میداد. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. و همه آنهایی که روی زمینند همگی فدا کند سپس او نجات یابد. كلا إنها لظى. اما هرگز چنین نیست، بیگمان آن شعله‌های آتش سوزان است. نزاعة للشوى. پوست از سر و صورت برمی کند. تدعو من ادبر و تولا. کسانی را که به فرمان الله پشت کردند و از حق روی گرداندند فرا می‌خواند. و جمع فاوعى. و نیز کسانی را که اموال را جمع آوری و ذخیره کردند و حق آن را نپرداختند. ان الانسان خلق هلوعا. یقینا انسان کم طاقت و حریص آفریده شده است. اذا مسه الشر جزوعا. هنگامی که بدی و مصیبتی به او رسد بیتابی می کند. و اذا مسه الخیر منوعا. و هنگامی که خوبی به او رسد بازدارنده و بخیل می شود. الا المصلین. مگر نمازگزاران. الذين هم على صلاتهم دائمون. همان کسانی که بر نمازهایشان همیشه مداومت می کنند. والذين في اموالهم حق معلوم. و کسانی که در اموالشان حق معین و معلومی است. للسائل والمحروم. برای گدا و محروم.
والذین یصدقون بیوم الدین و کسانی که روز جزا را تصدیق می کنند. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون و کسانی که از عذاب پروردگارشان می ترسند. این عذاب ربهم غیر مأمون بیگمان از عذاب پروردگارشان در امان نتواند بود. والذین هم لفروجهم حافظون و کسانی که شرمگاه هایشان را نگه می دارند إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين مگر با همسران و کنیزانی که مالک آنها هستند که در این صورت ملامت و سرزنشی بر آنها نیست. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون پس هر کس غیر از اینها را بخواهد آنان متجاوزان هستند. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون و کسانی که امانتها و عهدشان را رعایت می کنند. والذین هم بشهاداتهم قائمون و کسانی که به شهادتهای خود متعهد هستند. والذین هم علی صلاتهم یحافظون و کسانی که بر نمازشان محافظت می کنند. اولئک فی جنات مکرمون اینان در باغهای بهشت گرامی داشته می شوند. فما للذین کفروا قبلک مهطعین پس ای پیامبر کافران را چه شده که به سوی تو می شتابند؟ عن الیمین و عن الشمال عزین از راست و چپ گروه گروه و پراکنده می شوند. ایطمع کل امرئ منهم ان یدخل جنت نعیم آیا هر کدام از آنها با آن اعمال ناپسندش طمع دارد که او در بهشت پر نعمت الهی درآورده شود؟ کلا انا خلقناهم مما یعلمون هرگز چنین نیست. بیگمان ما آنها را از آنچه خودشان می‌دانند آفریده ایم. فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون پس به پروردگار مشرقها و مغربها سوگند میخورم که ما یقینا قادریم على ان نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين بر آنکه کسانی دیگر بهتر از آنها را جایگزین کنیم و ما برای این کار عاجز و ناتوان نیستیم. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون پس ای پیامبر آنان را به حال خود واگذار تا در باطل خود فرو روند و بازی کنند تا به روزی که به آنها وعده داده شده است برسند. یوم یخرجون من الاجداث سراعا كأنهم الى نصب یوفضون همان روزی که شتابان از قبرها خارج می شوند گویی به سوی نشانه و بتها می دوند. خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون در حالی که چشمهایشان از شرم و وحشت به زیر افتاده
و ذلت و خواری آنها را پوشانده است. این همان روزی است که به آنها وعده داده میشد.